برگی کیلو چنده؟ 350. 350. آره. کیلو همه یکیه ما دو تا سبد میریم یکی فرقی نمیکنه بین اون نداره شیوید نه 150 150 ایمان دارم خیلی سر رو در بازار بستی آقای مهدی خان تمام کردم برو دیگه سلام خبر خوبه؟ خدا بزرگ
اون یکی نواره بعد داره. Hadi.
خدا مسئلی